به نام خداوند لوح و قلم و با عرض درود و سلام به شما متعلمین عزیز، امیدوار هستم که حالتان خوب، صحتمند و سلامت باشین. در خدمت شما متعلمین نازنین هستیم در ادامه درس های شیرین تاریخ صنف 12 و امروز در این جلسه قرار است که فصل 3 کتابتان را با هم دیگر آغاز کنیم. البته قبل از اینکه بریم به طرف محتویاتی که در فصل 3 این کتاب گنجانیده شده صحبتی می داشته باشیم، در رابطه به درس هایی که ما در 2 فصل گذشته با هم دیگر خواندیم، ما این کتاب را از احیای مجدد افغانستان توسط احمد شاه عبدالی آغاز کردیم. اینکه افغانستان پس از یک دوره انحطاط چگونه دوباره آباد شد، مجدداً احیا شد و به عنوان یک سرزمین و دارای امپراتوری مرکزی به جهان معرفی شد. سپس در رابطه به حکم روایی نواده های احمد شاه عبدالی خواندیم، ای که چه تغییراتی در سرزمین هایی که از احمد شاه بابا به ارث مانده بود آمد، چه تحولاتی سبب شد تا جغرافیای افغانستان تغییر کنه و اکثریت مناطق از پیکر ای کشور جدا شود. همه مواردی بود که در فصل اول خواندیم. سپس در فصل دوم در مورد استطراد و استقلال افغانستان از انگلیس ها، همچنین در ایجاد دولت مرکزی به رهبری امان الله خان، سپس اصلاحات و همچنین واکنش ها به ای اصلاحات موجود در زمان امان الله خان پرداختیم. مواردی که همه دست به دست هم دادن تا زمینه تغییر نظام فراهم شود در افغانستان. خواندیم که تغییر نظام توسط سردار محمد داوود خان صورت گرفت و اکنون هم رسیدیم به فصل 3 که این فصل در رابطه با کشورهای همجوار افغانستان قرار است که یک سلسله اطلاعات را برای شما شریک بسازه. البته این اطلاعات در ادامه اطلاعاتی است که شما در کتاب تاریخ صنف 9 هم خواندید. در کتاب تاریخ صنف 9 در مورد موقعیت، نفوذ و همچنین ارزش‌های فرهنگی کشورهای همجوار افغانستان شما اطلاعات نسبی را به دست آوردین. اکنون و در این درس ها قرار است که راجع به تاریخ کشورهای همجوار افغانستان، چگونگی ایجاد شدن این کشورها معلومات به دست بیارین. پس میریم به طرف درس خود و جلسه اول از فصل 3 را آغاز می کنیم. خب، کشورهای همجوار افغانستان، در همسایگی افغانستان کدام کشورها موقعیت دارند؟ چه تاریخی دارند؟ در کجا هستند؟ از کجا آغاز کردند که اکنون در قرن 21 دارای چه شرایطی هستند؟ همه مواردی است که با همدیگر می‌خوانیم و قسمی هم که شما در نقشه می‌بینین افغانستان با کشورهای چون پاکستان، چین، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان و ایران دارای سرحد مشترک است. چرا که افغانستان کشوری کوهستانی در قلب آسیا است و دره‌های بسیار زیادی هم دارد. قسمی که شما در تصویر هم می‌بینین از طرف غرب با ایران، از طرف جنوب با پاکستان، از شمال با تاجکستان، ازبکستان و ترکمنستان همسایه هست و از شمال شرقی هم مرز خیلی کوتاهی با کشور چین داره. خب میشه گفت که در افغانستان در 2000 سال گذشته فرمان روایان بسیار زیادی حکم روایی کردند و متاسفانه خب جنگ های چند سال اخیر هم همه مواردی هست که بر کشور از نظر اقتصادی ضربات زیادی را وارد کرده. مهمترین شهرهای افغانستان ما کابل، هرات، مزار شریف، قندهار و جلال آباد هست که باشنده های این شهرها به زبان پشتو و دری سخن میگن. لازم است که در رابطه با اهمیت کشور ما هم بدانیم ای که افغانستان از اهمیت استراتژیک زیادی برخوردار است، زیرا میان منطقه خاورمیانه، آسیای میانه و شبه‌قاره هند قرار دارد. راه قدیمی ابریشم هم از خاک کشور ما میگذشت. به همین دلیل بر سر تصرف از این کشور جنگ های زیادی روی داده است. اما برغم تمامی همین جنگ ها و تحولات مختلف، بخش های گسترده ای از کشور کوهستانی و از راه های سخت گذر تشکیل شده. همچنین
میشه گفت که آب و هوای کشور بیشتر در فصل زمستان هوای زیر صفر داره و در ارتفاعهای بالا برف بسیار زیاد میباره. در فصل تابستان هم در ارتفاعات پایانی چون جلال آباد و مزار شریف دمای هوا از 45 درجه سانتیگراد هم بالا میره. در مورد کابل پایتخت افغانستان هم باید گفت که دمای هوا در تابستان نزدیک به 35 و در زمستان نزدیک به 0 درجه سانتیگراد می شود، که خب افغانستان کشوری است که اقوام مختلفی چون هزاره، تاجک، پشتون، ازبک، بلوچ همه در کنار هم زندگی می کنند و پیوندهای قومی و قبیله‌ای در کشور ما بسیار قوی است. دو زبان اصلی در افغانستان وجود دارد، یکی دری هست و یکی هم پشتو، و این اطلاعات و معلوماتی بود در رابطه به خود کشور ما. اکنون میپردازیم به کشورهای همسایه، ای که اونا دارای چه ارزش‌هایی هستند و اطلاعات در مورد همین کشورها را با شما عزیزان همرسانی میکنیم. البته قبل از همه در رابطه به اهداف فصل با هم دیگر یک مرور کوتاه می داشته باشیم، برای ای که ما در این فصل قرار است چه اطلاعاتی به دست بیاریم، با کدام مناطق و با کدام کشورها آشنایی حاصل کنیم و در نتیجه چی مواردی را خواهیم دانست. خب در اهداف فصل سوم کتابتان نوشته است که شما با تاریخ و رویدادهای معاصر پاکستان آشنایی حاصل میکنین، با رویدادها و تاریخ معاصر ایران معرفت به دست میارین، همچنین با تاریخ معاصر چین، تاریخ معاصر تاجیکستان، تاریخ معاصر ازبکستان و تاریخ معاصر ترکمنستان هم معلوماتی را به دست میارین و آشنا میشین. خب از اولین کشور آغاز میکنیم، جمهوری اسلامی پاکستان. همون قسم که برای شما گفتم پاکستان در کدام قسمت افغانستان قرار داره؟ بله، پاکستان در جنوب افغانستان قرار داره، پایتختش هم اسلام آباد هست. اسلام در اوایل سده هفتم میلادی به شبه قاره هند میرسه. سپاهیان و مهاجران مسلمان که از غرب آمده بودند در حوزه رود سند و منطقه پنجاب که بخش اعظم پاکستان را تشکیل میداد مسکن گزین میشن. در چند قرن پیش شیوه استقرار مسلمانان در شبه قاره هند و با مهاجرت مسلمانان روبرشت میباشه و در این کشور در این شبه قاره دو جامعه بزرگ مسلمان و هندو در کناره های شرقی و غربی هند به وجود می آید. با گرویدن مردم بومی هند به دین اسلام، تعداد مسلمانان در هند افزایش قابل ملاحظه به دست می آید و در زمان حاکمیت بریتانیا شمار مسلمانان در شبه قاره هند بسیار زیاد می شود. با وجود این همه در اکثر مناطقی که مسلمانان تعدادشان نسبت به هندوها زیاد بود، با آن هم ای هندوها بودند که در امور دولتی و داد و ستد غلبه داشتند. به همین جهت هم مسلمانان به زندگی بهتر در کشوری که از آن خودشان باشد علاقمند شدند، کشوری که در او بتوانند رهبر خود را برگزینند و فرهنگ اسلامی خودشان را آزادانه ادامه و انکشاف بدهند. از رویدادهای مهم تاریخی شبه قاره هند و پاکستان، یکی هم استقرار مسلمانان در این سرزمین بود. پس از عهد آشوکا یک پاچگی سیاسی دیری در هند نپایید و هند در قرون وسطا به چندین سلطان نشین کوچک تقسیم شده بود. وقتی که آیین بودا رو به زوال نهاد در این کشور، شاهان رقیب هندو با یکدیگر وارد جنگ شدند و این برای مسلمانان که حاملان ارزش‌های اسلامی و دین جدید بودند فرصت مناسبی را به وجود آورد. در عهد مغولان بخش اعظم این شبه قاره زیر حاکمیت مسلمانان یک پارچه شد، اما بسیاری از امیران هندو همواره با سلطه مسلمانان مخالفت کرده و مبارزه با مسلمانان را ادامه می دادند. باید گفت که هدف از مبارزه بدون شک، بدون درگیری و ظلم هم نمی باشد. وقتی که مسلمانان با هندوها درگیر می شدند، مبارزه می کردند، از ارزش‌های دینی خود می خواستند حفاظت کنند، بدون شک قربانی هایی را هم هر دو طرف داشتند.
خب سلسله های اسلامی غزنویان و غوریان در شبه قاره هند هم حکم روایی کردند و با وجود مخالفت های شدید این دوره جامعه اسلامی تازه در کنار جامعه قدیمی هندو جان می گرفت. سلاطین این جامعه سربازها را وادار می کردند که در ضمن سر و سامان دادن به اوزای هند از هندوها هم سر بگیرند. بسیاری از هندوها از طبقه پایین به خاطر جاذبه آیین جدید و مساواتی که در دین اسلام بود به اسلام مشرف می شدند. در سال 1885 میلادی هم گروهی از هندوان کنگره ملی هند را تشکیل کردند. هدفشان این بود تا یک پارلمانی به وجود بیاید و مردم بتوانند زعیمشان را انتخاب کنند. تعدادی از مسلمان ها هم به کنگره هند پیوستند، ولی به زودترین وقت ممکن برشان معلوم شد که مسلمانان در این کنگره اقلیت بسیار ناچیزی خواهند بود که منافعشان نادیده گرفته میشه و برشان فرصت از این داده نمیشه تا اونا هم بتونن در دولت سهم داشته باشند و به عنوان وطن در اونجا بتونن خدمت کنن. همه این موضوعات سبب شد که در سال 1906 میلادی مسلمانان از کنگره هند کنارگیری کردند و در پی دعوت مردم به انتخاب جداگانه که در آن مسلمانان نمایندگان خود را انتخاب کنند، انجمن سراسری مسلمانان هند یا مسلم لیگ به عنوان سازمان رقیب کنگره هندوها تأسیس شد. پس از انتخابات سال 1945 میلادی، جنبش هواخواهی دولت ملی مسلمان شکست ناپذیر شد. اگر تجزیه به وقوع نمی پیوست، جنگی در می گرفت که در هر حال در نهایت هر دو رخ داد، یعنی هم تجزیه صورت گرفت، هم میان باشنده های شبه قاره هند جنگ صورت گرفت. یعنی مسلمانان یک طرف واقع شدند و هندوها هم طرف دیگر. هم کشورها از هم دیگر جدا شد و هم درگیری های خونین زیادی هم به وقوع پیوست. خب در سال 1938 جناح برای بهبود موضع مسلم لیگ نظریه دو ملت را مطرح و نخستین تقاضای رسمی در مورد یک وطن اسلامی جداگانه را طرح می کند. این موضوع در سال 1940 در قطعنامه خواستار تشکیل پاکستان شده بود. در سال 1946 میلادی کنگره و همچنان مسلم لیگ طرح بریتانیا را برای تشکیل حکومت فدرالی رد کردند و تا سال 1947 میلادی کنگره برای پذیرش تجزیه آماده شد. تنها مسئله ای که باقی مانده بود مسئله مرزبندی بود که پس از اینکه مرزبندی ها صورت گرفت، در 14 اگست سال 1947 میلادی پاکستان به وجود آمد. خب بدون شک وقتی که اینا تصمیم گرفتن تا ملت‌ها از همدیگر جدا شوه و دو دولت جداگانه ساخته شوه، اینا راه آسانی را طی نکردند. سالها مبارزه، سالها قربانی دادن، خون و خون ریزی، همه اینا باعث شد تا در سال 1947 میلادی کنگره ملی هند حاضر به پذیرش این موضوع شوه که مسلم لیگ و همچنین مسلمان‌ها از پیکر هند جدا شود. یعنی اینجا است که شبه قاره هند تقسیم می شود به پاکستان، هند و بنگلادش. خب بعد از تجزیه شبه قاره هند، بزرگترین امتحان در میان پاکستانی ها ایجاد وحدت اسلامی و ملی و همچنین ای که بتوانند از یک زبان واحد استفاده کنند فرا رسیده بود. بریتانیا پذیرفت که شبه قاره هند را به دو کشور هند و پاکستان تجزیه کند. تنها به مناطقی که دارای اکثریت مسلمان بود اجازه داده شد به پاکستان بپیوندند، ولی با این هم بر سر مناطقی که اکثریت مسلمان نشین داشت که عبارت از منطقه کشمیر هست بحث و منازعه جریان داشت. موضوع کشمیر تا اکنون که هست میان هند و پاکستان حل نشده و هر دو طرف ادعا دارند که کشمیر جزء خاک از اونها میشه. بعد از تجزیه شبه قاره
هندوها از پاکستان گریختند و مسلمانان هم نواحی هندونشین را ترک کردند. صدها هزار انسان در شورش‌های جمعی فرقه‌ای کشته شدند. همون قسم که براتان گفتم صدها هزار نفر تعداد خیلی کمی نیست. دو ملت بیدرنگ بر سر کشمیر هم وارد جنگ شدند. کشمیر را هند به این بهانه که حاکم او هندو بود تصرف کرده بود و پاکستان با در نظر داشت این موضوع که جمعیت بیشتر کشمیر را مسلمانان تشکیل میده، میگفت که کشمیر باید بخشی از پاکستان باشه. مشکل اصلی پاکستان پس از جدایی خلق هویت ملی برای اینکه بتونه واقعیت‌ها را با مرزهای سیاسی نو و رژیم جدید و که مورد پذیرش همه مردم باشه و ثبات میان مردم به وجود بیاره بود که بر اثر تفاوت‌ها و اختلاف‌های حاد قومی، زبانی، عقیدتی و حتی دینی این موضوع خیلی مشکل شده بود. در ایجاد پاکستان به عنوان کشور مستقل رهبرانی چون علامه اقبال لاهوری، فیلسوف و شاعر، محمد علی جناح حقوقدان و سیاستمدار نقش بسزا و رول بزرگی را داشتند. خان عبدالغفار خان هم یکی از شخصیت‌های بزرگ و ملی پشتونخوا بود که در مقابل استعمار و استبداد انگلیس قیام نموده بود و سالیان درازی از عمر خود را در همین راه سپری کرده بود. بعد از استقلال پاکستان درگیری بر سر نقش اسلام به یک رشته مناقشات قانون اساسی طولانی منجر شد. قانون سال 1956 ساختار نظام پاکستان را کشور اسلامی اعلان کرد و هم قوانین پارلمان را تابع تایید انستیتیوت تحقیقات اسلامی ساخت که در سال 1958 میلادی این قانون منسوخ شد و با اعلان جمهوری پاکستان کوشش شد که قدرت رهبران مذهبی مهار شود، اما در سال 1963 میلادی شرایط اسلامی سال 1956 کم و بیش ادامه داشت، یعنی تا سال 1963 هنوز هم قدرت در دست رهبران مذهبی تا اندازه بیشتر بود. جدایی بنگلادش. پاکستان بر اساس این فکر ایجاد شده بود متعلمین نازنین که مسلمانان هند یک ملت واحدی را تشکیل بدن که شایسته داشتن وطن با قلمرو و اراضی مشخص بر خودشان باشند، در حالی که پاکستان از سرزمین های سند، پنجاب، بلوچستان و ایالات پشتونخوا ملتی را تشکیل نمیداد و تفاوت های قومی زبانی عمیق میان آنها وجود داشت. بنیانگذاران پاکستان این کشور جدید دین اسلام را عامل اصلی وحدت میان دو بخش پاکستان غربی و شرقی تشخیص می دادند و صرف اینا به این باور بودند که دین اسلام که عامل اصلی هست می تانه وحدت را ایجاد کنه میان مسلمانان پاکستان، اما این گونه نبود، چرا که تفاوت‌های زبانی، خصوصیات جمعیتی، میراث‌های فرهنگی و شرایط اقتصادی همه و همه در ایجاد یک دولت وحدت با وحدت و همچنین ملت با اتفاق رول بسیار مهمی را داشت که خب تنها مسئله دین نمی توانست به تنهایی پاسخگوی وحدت میان اقوام مختلف با زبانهای مختلف مسلمانان باشه. به همین خاطر مردم این کشور به دو جناح با همدیگر تقسیم شدند، یعنی یکی پاکستان شرقی شد و یکی هم پاکستان غربی. دو جناحی که نزدیک به 18 سال کوشش کردند که با همدیگر زندگی کنند و اتحاد ثمر بخشی را به وجود بیارند، اما به چنین هدفی نرسیدند. تنش‌ها و رقابت‌های فرقه‌ای جناح‌های شرقی و غربی پاکستان عامل اصلی تضعیف و ضعیف شدن دولت بود که اختلافات زبانی بخصوص در جناح غرب و پیشرفت صنعتی ناچیز در جناح شرق دور همه اختلافات را بیشتر و بیشتر دامن می‌زد. رقیب سیاسی دیگر در جناح شرقی پاکستان
پیدا شد. با این وضع وقتی خب جناح شرق دید که دولت مرکزی توجه بیشتری به این سمت نداره و بیشتر توجه ها به طرف جناح غرب هست و طرفداری هم از غربی ها صورت میگیره، به همین اساس بود که یک رقیب سیاسی در جناح شرقی پاکستان ایجاد شد که رهبریش را مجیب الرحمن حزب عوامی لیگ یا مردم بنگال را ایجاد کرد و رهبریش را بر عهده گرفت. در جریان تابستان سال 1968 35 تن بنگالی به رهبری مجیب الرحمن متهم به جداسازی شرق پاکستان شدند، تا اینکه در سال 1971 میلادی اختلافات میان پاکستان شرقی و غربی منجر به یک جنگ داخلی شد. پس از درگیری های خونین جناح شرقی روابط خود را با دولت مرکزی قطع کرده و به صورت یک کشور مستقل به نام بنگلادش عرض اندام کرد. حالا دیدیم که بنگلادش چگونه به میان آمد. در اثر اختلافات داخلی میان دو جناح شرقی و غربی پاکستان، موضوع یک باید به خاطر داشته باشین این است که همه اینها مسلمانانی بودند که از هند آمدند به پاکستان تا یک دولت جدید واحد را تشکیل بدن و زیر سایه دین اسلام بتانند رشد کنند و به انکشاف و شکوفایی برسند. اما موجودیت تفاوت‌های زبانی، میراث‌های فرهنگی و شرایط اقتصادی همه و همه منجر به این شد تا باز هم در پاکستان یک جدایی دیگری رخ بده و این گونه بود که کشور بنگلادش به عنوان یک کشور مستقل و مردمی که دارای یک فرهنگ واحد بودند به میان آمد. جمهوری اسلامی ایران. خب کشوری که در غرب کشور ما واقع شده، همسایه غربی کشور ما گفته میشه و بدون شک ارزش‌های مشترک زیادی با این کشور اسلامی هم ما داریم. کشوری که از نامش هم پیدا هست اسلامی هست و اکنون در این درس می‌خوانیم در رابطه با اینکه اوضاع اقتصادی، سیاسی و فرهنگی این کشور در سال‌های اخیر چگونه بوده. خب اوضاع اقتصادی، سیاسی، فرهنگی و اجتماعی در ایران در اواخر دوره قاجاریه سبب شده بود تا این کشور واقعا متلاشی شود و یک سلسله تحولات و تغییرات بنیادی در ایران به وجود آمد. حوادث سالهای اخیر ایران متأثر از دو بُعد خارجی و داخلی گفته میشه. در زمینه خارجی باید گفت که نفوذ و سلطه کشورهای استعماری چون روس و انگلیس در دوره قاجاریه نقش بسیار مهمی در ضعیف شدن توان اقتصادی ایران داشت. موردی که ما هم در تاریخ کشور ما همواره ایران مطالعه کردیم که نفوذ کشورهای استعماری سبب شده تا تحولات در کشور به وقوع بپیوندد و حکمرانی های سرنگون شود، وضعیت اقتصادی افغانستان تضعیف شود. همه این موارد با کشور همسایه ما ایران هم صدق می کنه. خب روابط اقتصادی ایران با کشورهای اروپایی که از دوره صفوی آغاز شده بود و از توازن نسبی برخوردار بود، در اواخر دوره قاجاریه تعادلش برهم خورد و به نفع کشورهای اروپایی و ضرر ایران تمام شد. محصولات داخلی ایران قادر به رقابت با کالاهای خارجی نبود. بنابراین تولید کالاهای داخلی به تدریج سیر نزولی را به خود گرفت و محصولات خارجی جاگزین شد. صاحبان صنایع و حرفه ها در شهرهای مختلف ایران کم کم شغلهای خود را از دست می دادند و بیکار می شدند. تولید و رفاه جای خود را به بیکاری و فقر و استبداد عوض کرد. تمام جنبش های ضد استبدادی، عدالت خواهان و احزاب اسلامی نقش مؤثر خود را در اعاده آزادی و عدالت در ایران داشتند. بخشی از تعالیم اسلام متعلمین عزیز مبارزه با سلطه‌جویی، استبداد، ظلم و ستم فرمانروایان خودکام است که اثراتش را هم میتوان در جنبش مشروطیت دوره قاجاریه و ایستادگی مردم در مقابل دودمان پهلوی دید.
حوادث و واقعات جهانی هم بر تحولات سیاسی و اجتماعی این کشور تأثیرات خود را البته که داشته. حدود یک سال قبل از شروع جنگ جهانی اول، احمد شاه قاجار که به سن بلوغ رسیده بود، ناصرالملک را از نیابت سلطنت کنار گذاشت و فرمان برگزاری انتخابات را بر تشکیل مجلس شورای ملی صادر کرد. اما سال بعد با آغاز جنگ جهانی اول، مجلس در پی گسترش تجاوزات بیگانگان به تعطیل کشیده شد و ایران با وجود بی‌طرفی که اعلام کرده بود در جنگ با تجاوز بیگانه ها و نتایج ناگواری روبرو شد. دوره پهلوی هرج و مرج اوضاع سیاسی، اقتصادی و اداری ایران در بهجوبه جنگ جهانی اول، همچنین ایجاد نظام سوسیالیستی در روسیه شوروی و امکان سرایتش به ممالک همجوار و نارضایتی عمومی مردم ایران از وضعیت حاکم روز به روز سبب می شد تا خاندان قاجاریه نفوذشان را از دست بدن، قدرتشان را در این کشور از دست بدن و روز به روز در هر گوشه و کنار کشور ایران نارضایتی ها و قیام های ملی بلند شده. مسدود شدن راه های تجارتی و یأس و ناامیدی محافل ملی و وطن دوستی از طرف احمدشاه قاجار سبب شد تا کودتایی در سوم اوت در این کشور به وقوع بپیونده. مجری کودتا هم رضا خان بود و بعد از تصرف تهران کابینه مستقلی را به ریاست سید ضیاءالدین طباطبایی تشکیل داد و چند روز بعد رضا خان به وزارت دفاع منصوب شد و سید ضیاءالدین از ایران تبعید شد و سپس در کابینه قوام السلطنه زمام وزارت دفاع و فرماندهی قوای انتظامی ایران در دست رضا خان قرار گرفت. در این وضعیت زمزمه مخالفت با احمدشاه قاجار در مجالس و محافل سیاسی و مطبوعات ایران آغاز شده بود. خدمات برجسته نظامی رضا شاه، قدرت و نفوذ نظامی، حسن سیاست و تدبیر قاطع او مجال را برای انقراض سلطنت قاجاریه فراهم ساخته بود. خب رضا خان در غیاب شاه که در اروپا به سر می برد، روز به روز موقعیت خود را بیشتر محکم می کرد و در عین حال کوشش می کرد تا با تبلیغات وسیع علیه احمدشاه قاجار او را نسبت به سرنوشت مملکت به اعتنا نشان بده. سرانجام مجلس شورای ملی در عقرب سال 1304 هجری شمسی انقراض سلطنت قاجاریه را اعلان و حکومت موقت را به سرکردگی سپه سالار رضاخان پهلوی اعلان کرده و به وی حکومت را تسلیم میکنه. فردی را هم که در تصویر میبینیم سپه سالار رضاخان پهلوی هست. خب اما قسم که وقتی رضا خان به سلطنت میرسه، طبق خواست مجلس شورای ملی در همان سال در ماه قوس مجلس مؤسسان تشکیل میشه و این مجلس رسما رضا شاه پهلوی را به اساس قانون اساسی پادشاه جدید اعلان میکنه که در خاندان پهلوی اولین فرد است که به قدرت میرسه. و مناسبت وقوع جنگ جهانی دوم که از سال 1939 الی 1945 میلادی به طول انجامید، در 25 سنبله سال 1320 هجری شمسی قوای اتحاد شوروی و انگلیس از چند طرف به ایران حمله می کنند. رضا شاه در همین ماه‌های اول از سلطنت کنارگیری می کنه و زمام کشور را به فرزند ارشدش که ولیعهد سلطنت هم بود اعزام می کنه و خودش به افریقای جنوبی می ره. رضا خان پس از 2 سال و 10 ماه و 9 روز دوری از وطنش ایران در اثر سکته قلبی وفات می کنه. خب در رضا خان در دوره سلطنت و حکمروایی خود به اقدامات مهمی هم دست زد که مهمترینش عبارت است
ایجاد اردوی منظم، تجدید نظام محاکماتی، تدوین مجموعه قوانین جزایی، همچنین تأسیس اداره ثبت و احوال نفوس، ایجاد بانک ملی، ساختمان راه آهن سرتاسری، وضع تعرفه‌های گمرکی، اعمار شهرها، توسعه فرهنگ، ایجاد و تأسیس پوهنتون‌ها و اصلاحات و ریفورم‌ها از جمله مهمترین کارکردهای رضاخان پهلوی بود. محمد رضا شاه پهلوی. محمد رضا شاه پهلوی فرزند رضا شاه پهلوی دومین پادشاه خاندان پهلوی است که در عقرب سال 1298 هجری شمسی در تهران متولد شده، تحصیلات ابتدایی خود را در مکتب نظامی و تحصیلات عالی خود را در سوئیس به پایان رسانده بود. در سنبله 1320 هجری شمسی به اثر حمله نیروهای اتحاد شوروی سابق و انگلیس بر ایران، رضا شاه از سلطنت کنارگیری میکنه و وی که فرزند رضا شاه است به سلطنت میشینه و عهده‌دار سلطنت میشه. در 25 سنبله در مجلس شورا سوگند وفاداری یاد میکنه و این گونه است که روزهای تاریکی که از یک سو جهان فرا گرفته بود و از سوی دیگر کشورهای بیگانه ایران را اشغال کرده بودند، وی به سلطنت رسید. سالهای نخست محمد رضا شاه پهلوی با روزهای بسیار بحرانی و دشوار روبرو بود. توطئه‌های برای تهدید کشور و استقلالش و همچنین تجزیه قسمتی از خاک ایران چیده شده بود که با صدور اعلامیه کنفرانس تهران که شامل میشد سران کشورهای انگلیس، روس و آمریکا را، تا اندازه ای پلان خونسا شد که به موجب همی تفاهم نامه پس از جنگ جهانی دوم قوای اشغالگر ایران را ترک کرده و همچنان از اقدامات مهم سلطنت محمد رضا شاه پهلوی میتوان به ملی شدن نفت ایران به رهبری دکتر محمد مصدق هم اشاره کرد. مهمترین کارکردهای حکمروایی محمد رضا شاه شامل مواردی هست که حالا براتون میگم. اولش این که دولت ایران به سازمان ملل متحد شامل شد، همچنین کنفرانس تاریخی تهران که سبب شد استقلال و تمامیت اراضی ایران تایید شود، پیوستن به پیمان نظامی بغداد یا سنتو، ایجاد نخستین دستگاه تلویزیون، تأسیس بانک مرکزی، اعمار سرک ها، ایجاد احزاب، تأمین کارخانه های موتورسازی و خطوط راه آهن، کشیده شدن لوله گاز بین اتحاد شوروی سابق و ایران، تعیین سرحدات آبی میان ایران و عراق، ایجاد نیروگاه هسته‌ای به همکاری فرانسه و آلمان نام برد. خب محمد رضا شاه پهلوی در ماه جدی سال 1357 هجری شمسی در اثر قیام مردم و انقلاب اسلامی ایران را همراه با کلیه اعضای خانواده خود ترک کرده و پس از 18 ماه سرگردانی و دست و پنجه نرم کردن با بیماری سرطان در سال 1359 هجری شمسی در مصر چشم از جهان پوشید و در همان کشور هم به خاک سپرده شد. اوضای ایران از سال 1356 هجری شمسی دچار تحولات سریع شد و نهضتی که امام خمینی، فردی که شما در تصویر می‌بینین، از سال 1341 هجری شمسی آغاز شده بود، وارد مرحله جدیدی شد و مبدل به انقلاب اسلامی شد که سرانجام در ماه دلو 1357 هجری شمسی به پیروزی رسید و بعد از فرار شاه پهلوی به مصر، نظامی که 37 سال بر کشور ایران مسلط بود سرنگون شد. سرانجام روز 12 دلو امام خمینی به ایران بازگشت و با استقبال گرم مردم مواجه شد. دولت جدید ایران به تاریخ 15 دلو 1357 هجری شمسی با حکم امام خمینی به نخست وزیری مهندس بازرگان به رسمیت شناخته شد. بازرگان مأمور شد تا علاوه بر اداره کشور ایران، برای تغییر نظام سیاسی از سلطنت به جمهوریت هم رفراندومی را برگزار کند و این گونه بود که عصر تازه از تاریخ در ایران آغاز شد.
متعلمین عزیز، رسیدیم به ختم جلسه. در این لحظات هم چند سوال کنکوری را با همدیگر می‌خوانیم که اولین سوالی است که انجمن سراسری مسلمانان هند چی نام دارد؟ مسلم لیگ. پاکستان در کدام سال تأسیس شد؟ 1947 میلادی. محمد رضا شاه در کدام سال تولد گردیده بود؟ 1298 هجری شمسی. و دولت جدید ایران در کدام سال رسمیت پیدا کرد؟ 1375 هجری شمسی. تا جلسه بعدی در امان خداوند بزرگ باشید.